فرض کنید جزو تیم جستجویی هستید که باید اعضای بدن یک انسان رو پیدا بکنید. اما هر چقدر بیشتر میگردید با سوالهای بیشتری مواجه میشین که چه اتفاقی برای این اعضا افتاده. پرونده امروز دقیقاً روایت کننده همچین اتفاقیه. این پرونده توی 21 آوریل سال 2015 توی بریتانیا رخ داد. ترسی وودفورد که توی 13 فوریه سال 1968 به دنیا میاد توی ولز بزرگ میشه. اون به عنوان یه فردی مهربون بوده که روحیه خیلی آرومی هم داشته و توی سالهای بزرگسالی تریسی همچنان به خانواده‌اش نزدیک بود و با مادرش لیندا و برادرش شان زندگی میکرد. گفته میشد که اون یه زندگی خیلی ساده‌ای داشت که نیازهاش هم در حد یک خانواده معمولی معقول بود. روز 21 آوریل سال 2015 مثل بقیه روزها شروع میشه، اما اون روز آخرین روزی بود که ترسی 47 ساله زنده دیده میشه. شان تک تک جزئیات اون روز رو به خاطر داشت و میگفت که صبح اون روز من و ترسی با هم دیگه صبحانه خوردیم و ترسی قصد داشت به مرکز شهر بره که برای خودش یه انگشتر بخره و بعد از اون هم گفت که به گشت و گذار توی شهر میپردازه و یه سر هم به میخونه های اون اطراف میزنه. سر زدن به میخونه چیز عجیبی محسوب نمیشد، اما برای ترسی که تحمل الکلش فوق‌العاده کم بود یکم غیر معقول بود، چون که به محض خوردن مقدار کمی نوشیدنی الکلی ترسی فوراً کنترل خودش رو از دست میداد و وارد یک حالت کاملا ناپایداری میشد. بالاخره ترسی به مرکز شهر میره و بعد از خرید کردن اون انگشتر حوالی ساعت 7:45 عصر به یه میخونه به اسم اسکینی داگ میرسه. میخونه اسکینی داگ یه جایی بود که بیشتر افراد محلی اونجا جمع میشدن و اصطلاحاً پاتوق محسوب میشده و حضور ترسی هم اونجا چندان عجیب و غیر معقول هم نبود، چون به هر حال اون هم از افراد محلی همونجا بود. اما کسایی که اونجا بودن میگفتن که اون شب ترسی به شدت مضطرب و آشفته به نظر میرسید. همزمان که توی اون میخونه با یک مرد 50 ساله‌ای به اسم کریستوفر آشنا میشه. احتمالاً وضعیت عصبی و حالت آشفته‌ای که ترسی داشته باعث شده که توجه کریستوفر به سمت اون جلب بشه. افرادی هم که توی اون میخونه حضور داشتن میگفتن که ما کریستوفر رو از خیلی قبلتر میشناختیم و یه جورایی پاتوقش محسوب میشده. اون رو به عنوان یک فرد فوق‌العاده سرزنده و شاد و شوخ‌طبع میشناختن. با گذشت چندین ساعت از حضور ترسی توی اون میخونه افراد میگفتن که به مرور زمان ترسی سرحال‌تر شده بود و خیلی با بقیه راحت‌تر صحبت می‌کرد و با همه تقریباً گرم گرفته بود. از طرفی رفتارش نسبت به کریستوفر خیلی تغییر کرده بود و این دو نفر خیلی به هم دیگه نزدیک شده بودن. حتی چندین مورد هم دیده شد که اونها اونجا همدیگه رو شروع به بوسیدن می‌کنن. از طرفی کریستوفر به ترسی پیشنهاد میده که بذار من برای تو یک نوشیدنی رو بخرم و امشب رو خونه من مهمون باش. اگرچه ترسی تأکید میکرد که از اون دسته زنها نیست که به وسیله خریدن یک نوشیدنی بخواد فوراً به آپارتمان اون فرد بره، اما در نهایت حوالی ساعت 11:30 شب بوده که دوربین‌های مداربسته تصویر این دو نفر رو در حالی که به سمت خونه کریستوفر میرفتن رو ضبط میکرد. اما 3 ساعت بعد از آخرین حضور ترسی توی دوربین‌های مداربسته همسایه‌های کریستوفر از شدت سر و صدا یکو از خواب بیدار میشن و خب تصور میکنن که شاید کریستوفر مثل همیشه دیر وقت مست اومده خونه و این سر و صداها به خاطر اینکه حالا توی حالت مستی داره راه میره و متوجه نیست که داره چیکار میکنه. پس چندان به این صدا اهمیت نمیدن. اما تمامی همسایه‌ها این سر و صدا رو شنیده بودن. روز بعد ترسی به خونه برنگشت و این باعث شد که خانواده‌اش به شدت نگران بشن، چون که ترسی سابقه انجام این کار رو نداشت. از طرفی کریستوفر صبح روز بعد خیلی عادی سر کار خودش که توی رستوران بود حاضر میشه
اما تمامی همکاراش متوجه وجود خراش‌های فوق‌العاده بزرگ و عمیق روی صورت اون میشن. مدیر و همکار کریستوفر که ازش میپرسن علت وجود این زخم‌های عمیق روی صورت چی هست، کریستوفر با اطمینان خاطر تمام میگه که شب قبل مشغول خرید یک سری از ابزارالات بوده که به ناگهان روی صورتش میافتن و این زخم‌ها رو ایجاد میکنن. از طرفی یکی دیگه از همسایه‌های کریستوفر اون رو در حال حمل کردن کیسه‌های بزرگ میبینه و خب چهرهش هم فوق‌العاده خسته و فرسوده بوده و این رو توی ذهن خودش میذاره که شاید به خاطر کار زیاد و حمل کردن وسایل سنگینه که اینقدر خورد و خسته به نظر میرسه و هیچ کسی هیچ گونه فکر شروری توی ذهنش نداشت. ناپدید شدن ترسی باعث شد که اعضای خانواده اون به شدت نگران بشن و شروع بکنن پرسش و پاسخ از تمامی دوستها و همکار و فامیل‌های اون که شاید ردی از ترسی داشته باشن، اما هیچ کدوم از این افراد هیچ خبری از ترسی نداشتن. با شروع تحقیقات و وارد شدن پلیس به این قضیه باعث شد که پلیس تک تک میخونه‌های اون شهر رو بگرده و تمامی سرنخ‌ها به سمت میخونه اسکینی داگ و کریستوفر برسه. خیلی از محلی‌ها گفتن که آخرین بار ترسی رو همراه با کریستوفر دیدن که با هم دیگه دارن میخونه رو ترک میکنن. توی 24 آوریل تنها چند روز بعد از ناپدید شدن ترسی گروهی از افسرها به سمت خونه کریستوفر میرن. زمانی که به در خونه اون میرسن و میخواستن خونش رو بازجویی بکنن با مقاومت کریستوفر مواجه میشن، اما در نهایت با بیمیلی تمام کریستوفر به اونها اجازه میده که وارد اون خونه بشن. این افسرهای پلیس میگفتن که خونه کریستوفر 50 ساله بوی گوشت فاسد و ادرار گربه میداده. بعد از بازجویی ها کریستوفر میگه که درسته من اون شب با ترسی به خونه اومدم و بعد از پیشنهاد رابطه به اون با بیمیلی اون پیشنهاد من رو رد میکنه، در نهایت به سمت خونه خودش حرکت میکنه و من هم ناراحت و افسرده تو خونه تا صبح طی میکنم. کریستوفر ادعا میکنه که بعد از اون شب نه ترسی رو دیده و نه خبری ازش شنیده، اما ادعای اون مورد قبول پلیس ها واقع نمیشه. به خاطر همین اونا تصمیم میگیرن که نقطه به نقطه خونه رو خودشون بازجویی بکنن. اونها نقاط مختلف آپارتمان کریستوفر رو که بازجویی میکردن، بویی که اول حس کرده بودن باعث شده که خیلی شدیدتر بشه و زمانی که وارد حمام خونه کریستوفر میشن و پرده رو کنار میزنن با صحنه وحشتناک و دلهره‌آور دستها و پاهای ترسی توی وان حموم روبرو میشن. بعد از این قضیه تیم پزشکی قانونی به سرعت وارد عمل میشه و پلیس ها هم کریستوفر رو دستگیر میکنن، اما اینجا بوده که متوجه واقعیت فوق‌العاده ترسناک میشن. داخل آپارتمان کریستوفر مجموعی از ابزارهای ترسناکی پیدا میشد که صرفاً برای تیکه تیکه کردن گوشت و اعضای بدن استفاده میشد. پلیس بعد از جستجوی بیشتر یک کوله پشتی آدیداس پیدا میکنه که توی اون کوله انگشت، انگشتر، نیمتنه و برخی از جواهرات ترسی توی اون بوده و بعد از تطبیق دادن با اعضای بدنی که توی وان همون پیدا کرده بودن تایید کردن که تمامی اینها متعلق به ترسیه. اما نکته اصلی اینجا بود که سر ترسی رو همچنان پیدا نکرده بودن. توی جریان بازجویی کریستوفر به پلیس میگه که بخشی از بقایای اون رو توی مجرای آب پنهان کرده که توی 25 آوریل پلیس به این مکان میره. داخل این تونل پلیس ها کشف وحشتناکی رو انجام دادن. تونل فوق‌العاده تاریک بود و روی لبه بالاتر از کف چاه اون تونل افسرها متوجه میشن که یک چیزی داخل یک کیسه قرمز رنگ وجود داره. افسر پلیس بعد از دقت بیشتر متوجه سر انسانی میشن که به پهلو افتاده و پوشیده از کبودی و آثار ضربات. داخل اون کیسه قرمز رنگ هم اعضای بدن ترسی که همچنان کشف نشده بود پیدا میشه. پس این به این معنیه که کریستوفر به صورت کامل سر ترسی رو از بدنش جدا کرده بوده و این برای مردم به شدت ترسناک بود، چون که اون
با راحتی تمام سر یک انسان رو از تنش جدا کرده بود، اعضای بدنش رو داخل کیسه و کوله پشتی انداخته بود، در حالی که سر اون فرد رو گرفته و به مجرای آب میندازه. محاکمه کریستوفر توی اواخر سال 2015 آغاز میشه. پلیس ها زمانی که شواهد رو توی دادگاه ارائه میدادن میگفتن که ما فکر میکردیم که چشمامون ما رو داره گول میزنه و انگار در حال تماشا کردن یک فیلم ترسناک بودیم. آسیب شناسی که توی اون پرونده حضور داشته اذعان میکنه که این تیکه تیکه شدن بدن یک انسان صرفاً از پس کسی برمیاد که مهارت فوق‌العاده خاصی توی جدا کردن گوشت از استخوان رو داشته باشه. و جالب اینجا بود که کریستوفر قبلاً به عنوان قصاب کار میکرده و میدونسته که چجوری از چاقو باید استفاده بکنه، چجوری گوشت رو از دنده، پا و شونه ها جدا بکنه و توی برش دادن ماهر بوده. و دادستان پرونده هم میگفته که به نظر میرسه که کریستوفر از مهارت قصابی خودش برای تیکه تیکه کردن اعضای بدن ترسی استفاده کرد. بعد از بررسی های بیشتر کریستوفر ادعا میکنه که تمامی این کارها برای دفاع از خودش بوده، چرا که اون شب به صورت ناگهانی ترسی از حال میره و زمانی که به هوش میاد و متوجه میشه که کریستوفر با اون رابطه برقرار کرده، از این کار به شدت خشمگین میشه و به سمت کریستوفر حمله میکنه. و خب کریستوفر هم که هیچ کاری نمیتونسته انجام بده، به ناچار باید از خودش دفاع میکرده و در نهایت بعد از این دفاع اعضای بدن ترسی رو تیکه تیکه کرده. با این حال به نظر می رسید که کریستوفر تمام حقیقت رو نمیگه و از شواهد جمع آوری شده مشخص میشه که این حادثه یک تصادف نبوده. زمانی که محتوای لپتاپ کریستوفر رو چک میکنن متوجه میشن که اون چندین ساعت قبل از اینکه به اون میخونه بره و کلا با ترسی آشنا بشه، فیلم های بزرگسالانه که محتوای فوق‌العاده خشنی داشتن رو نگاه کرده. پس احتمالاً انگیزه های جنسی هولناکی توی ذهن کریستوفر وجود داشته که باعث شده دست به چنین جنایت وحشتناکی بزنه و وجود دی ان ای های کریستوفر روی بدن ترسی تایید کننده این موضوع بوده. دادستان استدلال میکنه که قتل ترسی از نوع عمد بوده و کریستوفر به احتمال زیاد اون تخیلات فاسد و هولناکی که داشته رو میخواسته روی بدن ترسی پیاده بکنه. و اون چیزی که خیلی نگران کننده بود این بود که خیلی از اعضای داخلی بدن ترسی به هیچ عنوان هیچ وقت کشف نشد، اگرچه بعضی از اونها توی مجرای فاضلاب خونه کریستوفر پیدا شده بودن که یعنی اعضای داخلی بدن رو مثل کبد یا بخش‌های از روده رو قیچی کرده بوده و داخل دستشویی انداخته بوده و سیفون رو کشیده بوده. اما با این حال خیلی از اعضای بدن، مخصوصا اعضای داخلی، به هیچ عنوان پیدا نشدن. سرانجام توی تاریخ 19 نوامبر سال 2015 بعد از یک محاکمه 2 هفته‌ای کریستوفر به جرم قتل ترسی گناهکار شناخته میشه و به حبس ابد با حداقل 28 سال محکوم میشه. مادر ترسی بعدها میگفت که من احساس میکنم که توی یک کابوس دارم زندگی میکنم و فکر نمیکنم که تمام این اتفاقات واقعی باشه. اما چیزی که این وسط اهمیت داره اینه که شاید اعتماد کردن به هر غریبه‌ای چندان کار درستی نباشه و نتیجه چندان خوبی هم نداشته باشه. اگر از این سبک ویدیوها لذت میبرید یادتونم نره که حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید تا اولین نفراتی باشید که بعد از آپلود یک ویدیو اون رو ببینید. و تا دیدار بعد.